نمیگی نظریم چنده فال میگیری؟ یه فال شاید 20 تومن بهت بدم تا یک بگیرم بیا شماره 258.
پس اینا به من اینا برداشتم.
روشن خوبه آکرم بابا بیا بابا اومدی کجا بودی؟ شده آره ایشون من فکر کردم میگه تصمیم بله از همون راهنما بخوام برم راهنما هست تشریف میدونی
Carinho. Bunlar akşam koyuyormuş aralarına. Depreme dayanıklı olsun. خیلی بوی خواه همه چیز خیلی بوی
آقا زیارت داوودش کجا؟ گفتن بیا زیارت داوودم داره اینجا. ها اون گوشه؟ لا لفعل بعدين يقرأ خذ بالك فعلا نیست وقتی من نشنفم ملکی شما نشنفم نتوان میشه